این نخی که اینجا ملاحظه می‌فرمایید شکل منظمی خاصی رو نداره. اما اگر من در داخل مایع آب صابون کنم، یک حباب مسطر رو اینجا ایجاد بکنم که نخم جزو اون خواهد بود. اگر یک سمت از این حباب رو من بتره کنم، خواهید دید که کشش سطحی این سمت باعث میشن که نخه به شکل نیم دایره در بیاد. ملاحظه فرمایید. الان نخه شکل منظمی نداره. حالا نگاه کنید. ببین عزیزان، کشش سطحی چگونه عمل کرد؟ کشش سطحی باعث میشه مولکول‌های سطح به سمت داخل کشیده بشه. حباب این سمت میخواد کمترین مساحت رو تشکیل بده، بنابراین نخ رو میکشه و در این حالت هست که کمترین سطح رو ایجاد میکنه. یک بار دیگه ملاحظه فرمایید. الان این کمترین مساحت رو اشغال کرد. خب جالب تر از این موقعی است که ما از این حلقه استفاده کنیم. الان این نخ وسطیه هیچ شکل منظمی نداره. اگر این حباب بتر کنم، چقدر جالب به شکل دایره در اومد. حالا یک بار دیگه ملاحظه فرمایید. کشش سطحی، ببینید نخ بی‌نظم چگونه به شکل دایره در اومد. شما این عزیزان تعمیم بدید به حباب در سه بعد. الان این حباب دو بعدی بود.